سلام قشنگا. اگه ولاگ هفته پیشو ندیدین حتما پیشنهاد میکنم از اونجا شروع کنین، چون این ولاگ ادامه هفته پیشه. و من هنوز مصدوم نشده بودم که حالا در ادامه ویدیو میبینیم منظورم چیه. دیگه جاتون خالی همینجوری داشتیم شنا میکردیم که یهو دوستمون شان یه شرط عجیب بست، خیلی یهویی تخمین زد و گیر داد که تو 3 دقیقه میرسه به اون جزیره‌ای که اون تهه و ما هم گفتیم برو ببینیم چی کار میکنیم. Okay, so we're gonna time Sean going to that island. Wait, which one? So you're saying you're gonna go in 3 and 30 seconds? Yeah. Is that right? Okay. I see you, Sean, and I raise you. دقیقاً شان توی 3 دقیقه و 30 ثانیه رسید، 50 ثانیه رسید به اونجا. 3 دقیقه و 50 ثانیه گفته بود، 3 دقیقه و 30 ثانیه، ولی بازم خیلی خفن بودمش گم. Happy birthday, guys. صبح بخیر. فشا زدن داغونم کردم. من جدیدن حساسیت میدم. ببین الان به زور اومدم نشستم لب آب، چون همه جامو پشه زده. بعد من پشه که میزندم الرژیک ریاکشن میدم. یخ بودا، یعنی در حدی بود که قلبت اینجوری میشد، یعنی قشنگ سرما رو احساس میکردی. و من تو اون آب 4 ساعت موندم بچه، نمیدونم چجوری. وقتی پریدم تو آب یخ یهو انگار یه شوکی بود که حالمو خیلی خوب کرد و همه تمرکزم رفته بود روی اینکه نفس بکشم درست، این آب سرد رو تحمل کنم. مغزم کاملا رفته بود تو حالت zen و به هیچ چی فکر نمی کردم، فقط بودم در لحظه. ولی بعدش انقدر حالم خوب شده بود که من با خودم قرار گذاشتم اصلا از این به بعد تو خونم هر وقت حالم خوب نیست حتما برم زیر دوش آب یخ. برای سیستم ایمنی خوبه، استرس رو کم میکنه، برای تقویت خواب خوبه، برای گردش خون خوبه و اینکه ما از موقع یادمون میره چه معجزه‌ایه این آب سرد. بالاخره داریم میریم خونه. خیلی دیروز تو آب بودم. فکر کنم رکورد شکوندی. من هیچ وقت تو عمرم همچین چیزی رو ندیده بودم. چت جی پی تی گفت بیشتر از 2 ساعت نمون تو آب انقدر سرد. اصلا گفت 2 ساعت هم خطرناکه، ولی آب سرد نبود، مثلا یخ که نبود ولی گرم هم نبود. بابا آب سرد تو خودت میومدی تو آب 4 دقیقه بعد میپریدی بالا. سرد یخ نبود ولی سرد بود آب، هیچکی نمیتونست بیاد تو آب. 4 ساعت اون قشنگ 4 ساعت بکنم.
امشب داریم میریم پامنار. اینجا به نظر من کلن هوملس خیلی زیاد داره، در حدی که من صبح که می اومدم برم سر کار باید پامو اینجوری میذاشتم روی آدمایی که کف خیابونن، ازشون رد میشه. رستوران کوچیک داره، مثلا تاکو بخوای بگیری، یه برگر خوشمزه بخوای این ور اون ور بزنی، بار زیاد داره اینا. ولی خب میگم شلتر اینا هم زیاد داره ایناش. نه همینجا راحت دارن توی پابلیک مواد میزنن. To bring a fig tree from their village in Italy and get it popped. And apparently back then in the day that was sort of that's why you run so fast. روزبه اینا خیلی دیگه داشتن حرفای فیلمی میزدن. اما سلام سر رفت، اومدم بیام یه دوری بزنم. راستشو بخواین اینجا زیاد محله سیفی نیست. گفتم که هوملس زیاد داره. حالا خود اسپاداینا خوبه، ولی آگستا یا همون کنزینگت مارکت شبا که میشه دیگه یه ذره این که صدای ماشین پلیس هم داره میاد. کاسکه برای تاکو میام. کلن به نظرم بهترین تاکو شهره، مخصوصا ماهیش. ببین یه چیزای اینجوری اینجا پیش میاد، برای همین میگم اینجا سیف نیست. بنده خدا هم بیازارن میدونی، ولی خطر همشون بیازار نیستن، همشون واقعا بیازار نیستن. Because it actually worked like radio. So if you write out your song, right? And get the artist royalties. You married a filmmaker, photographer? How did you guys meet? Good evening. بالاخره کشیدمش بیرون. اینم از برعکس فیلمی تورنتو، برعکس ایرانی فیلمی تورنتو. البته shout out to مهمونی. داریم میریم کنسرت سیستم آف داون. ما از سال پیش تیکتمون رو داریم و یکی از کادوهای نامزدیمون بوده. بله. یعنی کادوی جلوی عروسی دوستمون به همون بلیط های سیستم آف داون داد. دیگه جاتون خالی. الان تو فضای مترو همه لباسای کنسرتی تنشونه، از جمله خودم. بعد دایم و دوست دختر دایمم دارن با همون میان، یعنی فقط دیواره اینجا تو حلقم. Don't drive high. ولی ما واقعا هیچ وقت این کار نمی‌کنیم، شما هم هیچ وقت این کار نکنید. خب ببین وقتی که یه چیزی ممنوع نیست میشه روش فرهنگ سازی کرد. تو اینا همه چی ممنوع نمیشه فرهنگ سازی کرد. اینجا چون اینا چیزای ممنوع نیست، جوری تو مغازه بخری فقط میتونن راجبش فرهنگ بسازن، بگن اینجوری استفاده نکن، اونجوری نکن باش. بعد فرهنگ جا میفته توی جامعه میشه معمولی. درست. اینو نگه تا یه آفیت چک بهشون بدن، همینو نگه. یه ذره رو به پایین تر، همینجوری. آره.
بچه این سالونی که داریم توش میریم جدیده نه؟ جدیده حالا نیومده. 50,000 تا آدم توش جا میشه. خیلی شلوغه ببین، یعنی تا چش کار میکنه آدمه، خیلی تعداد زیاده. عجیبه که برای این گروه این همه آدم میاد. عجیبه که من هنوز دایم رو پیدا نکردم. گم شدن تو این جمعیت. دایی پیدا نمیشه. آره یه ذره گمگشتگیش زیاد آره، شده. آره.